کامران متین، استاد روابط بین الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ما همراه شدن. خیلی خوش آمدید آقای متین. جیک سالیوان گفته مستقیما به ایران پیام دادیم که اگه به توافق برنگرده چه اتفاق میفته. منظورشون دقیقاً کدوم پیام است؟ کدوم پیام مستقیم دارن صحبت میکنن؟ بله، گزارش های دیروز منتشر شد در نیویورک تایمز به طور مشخص که گویا به موازات مذاکرات وین یک مذاکرات مخفیانه مستقیما بین ایران و آمریکا هم در جریان است، یا حداقل در نوبت های مشخصی رخ داده و شاید آقای سالیوان به این مذاکرات اشاره داشتن ولی بدون اینکه بخوان علنیش بکنن. جالب توجه است که آقای سالیوان خودش جزء اون هیئت آمریکایی بود که در اواخر دولت محمود احمدی نژاد اون مذاکرات مخفیانه ای رو که نهایتاً منجر به برجام شد رو به اصطلاح درش عضو بوده. اما اینکه واقعاً محتوای این پیام چه بوده، خب فقط میشه بیشتر گمانه‌زنی کرد. من حدسم این هست که دو عنصر داشته این پیام. یکیش این هست که خب روسیه و چین به طور فزاینده موضعشون نزدیک شده به اروپا و آمریکا در رابطه با به اصطلاح تعللی که ایران میکنه خواسته حداکثریش، و اونها احتمالاً در به اصطلاح این ادامه این استراتژی مذاکرات ایران خیلی حمایتش نخواهند کرد. و مرحله دوم این است که به اصطلاح تحریم‌های اقتصادی موجود رو تشدید بکنن، اون میزان فروش نفتی رو که آمریکا اجازه میده مثلا شرکت‌های چینی از ایران انجام بدن اون رو قطع بکنن، و نهایتاً حمله نظامی هم خب حتما در دستور کار هست. همه اینها رو احتمالاً مستقیما به طرف ایرانی منتقل کردن و این چیزی است که آقای سالیوان ازش صحبت میکنه. آقای متین، یکی از تحلیلایی که خیلی در این دور از مذاکرات میشنویم اینه که ایران به دنبال اتلاف وقت است، از جمله همین الان که خواسته یک فرصت کوتاهی داشته باشه تا دوباره برگرده به این مذاکرات که بتونه به لحاظ توان غنی‌سازی هسته‌ای به جایی برسه که قدرت جانزنی بیشتری داشته باشه. دیگه از کره شمالی که قوی تر نمیتونه بشه اگر آنطور که گفته میشه الگوی کره شمالی رو در سر داشته باشه. کره شمالی الان چه امتیازهایی داره از جامعه جهانی میگیره که جمهوری اسلامی با چنین الگویی بخواد مذاکرات رو پیش ببره؟ من فکر میکنم محاسبه جمهوری اسلامی از سود و زیان این ائتلاف وقت یا اصولاً برنامه هسته‌ایش در مقایسه با کره شمالی مبتنی بر یک سری اشتراکات و تفاوت‌ها هست بین دو کشور. اینکه خب هر دو کشور نگران بودن از اون برنامه‌ای که در یک دوره‌ای در دستور کار ایالات متحده قرار داشت، چیزی که به عنوان تغییر رژیم ازش نام برده میشه. اونا فکر میکردن که با داشتن سلاح هسته‌ای یک نوع حمله نظامی از نوعی از آن چه که مثلا به عراق شد امکان پذیر نخواهد بود. اما در مورد تفاوت ها خب ایران خیلی متفاوت هست به لحاظ جغرافیایی ژئوپلیتیکی با کره شمالی. در جایگاه بسیار سوالجشی هست و میتونه بدون اینکه الزاما از توان هسته‌ای نظامیش استفاده بکنه یا به عنوان قدرت آستانه هسته‌ای تبدیل به قدرت نظامی هسته‌ای بشه، میتونه که تأثیر بذاره هم در منطقه هم بر همپیمانان آمریکا از طریق مثلا بستن تنگه هرمز، از طریق استفاده از نیروهای نیابتیش در منطقه. اون هم که به دلیل این هست که خب یک جمعیت شیعی هست در منطقه خاورمیانه در کشورهای مختلف که چیزی مشابه این رو مثلا کره شمالی در اختیار نداره. در این حال اقتصاد ایران خب دومین ذخایر بزرگ نفت و گاز جهان رو داره که به نوعی بالاخره میتونه تاثیرگذار باشه در بازارهای جهانی، در حالی که کره شمالی همچین منابعی نداره و تنها بیشترین صادراتش زغال سنگ هست که استفاده ازش به طور فزاینده کم میشه در اقتصاد جهان. به این دلیل من فکر می‌کنم که محاسبه جمهوری اسلامی این هست که حداقل در مرحله اولی قدرت آستانه‌ای بشه بدون اینکه الزاماً به سر سلاح هسته‌ای بخواد تولید بکنه و از همین بتونه استفاده بکنه برای باجگیری از منطقه و همچنین امتیازگیری از غرب. ممنون از توضیحاتتون آقای متین. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون همراه ما. متشکرم.